کار که بخیر خودتو موفق شی. خدا کنه باز بیار از خودیتی نباشه. خب تو میفهمی که این تفنگ چیه؟ داخل از این پندونه هم بیرون نمیشه و مثل پیاره و 10 تا نباشه. انشالله مثل موتر از یو رمزون خوب گپی میزنی یکا باشه بیترتر به نظر من. تو کو بگی نگی. تو تکی که بی آماده یا نماده. رمزون نظر من که بی آماده. اینی که بگه من میشناسم. آماده که خور بگی. گردن ما بند باشه میته که شما تبر میزنیم 20 تا برو دل ما بزنیم خیال من نمیآیه. میگو تو بیایا هم یک برو دل تو بزن که خیال تو میآیه یا نمیآیه. نه بابا تو بیایا بابا شما از اینکه کنده میشکنی من با شما قرار کرد که یک خوندن میخونم خودی همی بشکه. میگو تو دیگه چی وظیفه داری؟ غیر از خوندن و خوش شدن دیگه چی وظیفه داری؟ همی امونریه بابا. تا جایی که بگید یک دو شاخ خونده خودت بشکری بابا بخونم. بابا خود تکه پک نکنی که بخونم دیگه. خوندن گوش میکشی یا تکه پک؟ خب خوندن خونده بابا شکسته میشه دل جمع باشه. ایرانی بخوری یا افغانی؟ ایرانی. اینجا میان سبز و با این من آرزو و دا دلم میخواست برقصم همینجا اینجا میان سبز و با این من آرزو و دا دلم میخواست برقصم بابا خوری علدیم ترکم بخونم بابا واستار فنست درمانونه هر واستار فنانوس وردینی نمیفهمم چی میگم همینجا بابا خوری علک کرده برو بخواه یلک کنیم خور بابا بابال باری لر برداری باسر با برو برانستان من مرال برار در براری لا کمر چاختیم بابا کمر بری کی تشکر کنی لا سکو کنه در سرا گدا خوید بابا برو در سرا واکو این سرایه خواهم در باخچه میگم باخچه بگیم بابا سرا میگیم کی بود؟ مراد شما کی مراد و خیرات بله آها دومات منم عباس در واک برو بابا جو میگم البته گدا گدول چیزیه سلام اشتنی دومات خیریت جانجور اول خوبه شکر فضل خدا موتر آمده باید شکایی داری موتر بیاردین در باخچه نه گیله فسیگوری خوبه کردم در باخچه شما فرمون عجله نمیم موتر اشته بیار آها راست میگه فرمون نمیآیه چیکار میکنیم فکر کسو ای کندور میشکنم تو کلی بده ولی سعی کنیم اشته موتر کلیوی جنویه همون سیاه کرتی سیاه رخته سیاه موتر سیاه قیافه سیاه خیلی موتر خوش داریم دیگه من موتر بابا نمیخرم بابا دیگه یاد ندارید بابا چی پول مصرف میکنم خر میخره که بله میزمال بابا خب بخرم برای کی بخرم تو که یاد نداری و یاد میگیرم من دیگه از هر پیار کو یاد ندارم یاد میگیرم تو هم که موتر یاد نگیری گیله منم تا موتر میشینم ایت چردوار سعی میکنم
روشن نمیکنم، خود یاد ندارم روشن کنم. بگی انا گپ بینه فضای سر تو زنده باشی. یاد نداری نه که به خود سویری میکردی موتر میری با موتر میشینی تیپ روشن نکنی یا بخ کنی خاطر بطری ختم خب میشه چشم. لا آنه رو بیا بشی که خودم کمک کنیم اینا. یعنی کندار بس کنیم آخی. خب بابا که صبح بشکستم، کمر ما بشکست، نصف اینا بشکستم دیگه. میگم با که میری موتر سویج نکنی. نه. برو گیلا خیلی باشه گیلا شاید موتر خیلی داره چی کاری که خود قراریه. تیزو هم خیلی چکار کنم عباس یا قرار میگه بریم بشینیم. بعد نگاه کن من بزنم چند نه نه این کار تو نی عباس جون. برو میگه قرار بشی که اختلاط هم کنیم. یالا میگه خوبه تیزو هست لگه باشه که نه عباس جون کجا بودی؟ با خونه بودم که خسر روزات خوبی آوردن چرخه با سراشم گفتم باشه بیان که خسر خان خبره بگیرم خیر بینه عباس جون. زنده باشی دختره خودیشه خوی دیدم واقعا. خیر بینه خانه با تشکر. برای من فرض تو کرده ترمز شو انگدشه. من کندر بش که من میام که خدا تو بشین. کمک میکردم خوب میشد این کار تو نیه. خوب انا بشین تمامی. شوخی دل روا بشکن، یاری بی وفا بشکن، میروی جدا بشکن، خاطر مرا نشکن. به به عباس گفتن که بوغم نزنی، موتر تیپی را نشان نکنی. پشت موتر سیاه مقبولی داره داماد ما. پیار میکنم یک سره غیر از این که پولار بده و باره خر بده. بابا همین داماد ما ای بچه نادانه. تو سعی که تو این موتر داره ما نداریم. ما عمر خواهر چه میگم بابا یک موتر بخریم، ارزش موتر چیه؟ حال فرغون ارزش داره موتر داره بابا ما نمیخره. نه بابا تکر تکر میکنی به بلا مردم میفتکی. بر دل آزارم تو میدی آزارم، من به تو سر و کار بیشتر این گیبر گفت اگه می کلی فروش آنه واشد کردنه بابا واشد به به بیلا تلای بدر ریخت اشتا کنی میشه تلای بدر ریخت گردن و بند باشه بیلا بیلا تلای به در خنال عباس نه چرا تلا رو به در ریختی خوش شکل نبینه دیگه مگرم تلا دست نزنم بابا اونها دست میزنی تلای به در میلزه دوماد من بچون به خیالم عباس گفته اگه این بچون به دیولک و 50,000 دیولک و 50 خریده گو 50 اشته داغه طال داغه نام خدا اشته تایرا نام خدا داره اشتری عباس کردن اما بند باشه نیه یه سوار مشادم کیف میکنه اما روزه که خوده بیامد برات دادیم گفتم عباس مرم خوده دادیم بر کجا میری؟ گفتم بیا بالاشی بیا به به سلام علیکم انده نباشه مرا سکون نمیکنه بله مرا سکونه کلیومتر رفتم بسید رفتم بری بانم
خوری تا به زوفقش ننده برزا کلیار بری بانات که مغزا کلی تربیری میکنم بگی بپل کی ساید بگی حقیقتات و تعابرا نمیکنی بگی برو بغل دیوار برو اکت کن اکت کن جوان بستخرم سمگی اگر تکان خوردی 10 تا مرمی یک از چون تو خدم بید ای سرخی مغزات رو بروم دیوال باد میکنم اگر پشت سر خور سیر کردی بس چی گفتم 10 تا مرمی دارم حالت خالی میکنم محترم باشن جو بابا باشن چه کاری که لگ با لیلا تو اشاره گیره بکنی؟ بابا بچه چیه تو مادام بمینجی خون ما نمک بریزی خون من جیش آمده چری؟ بابا موچه دومات من بردم نه بابا کدوم دومات تو؟ چند تا دومات داریم عباس همین دیوان دوکی تو؟ ایشته بردن گیلگ اگوجا ببردن همین نیم ساعت پیش عباس بیامدک با باخش آمد پیش بیارمه یک بار من گفتم عباس کلی متر خود بده برم تا متر بشینم اب که براتون یک بار دو بار سکیل بیامدک با من گفت تک کن نخوری تو فنگچه به تا دستی نبیده گفت تک روداتون مثل شلغم وری بیری بکلم شور نخوری متر سوار شد کلی را کسی ببینیم کرد بابا گیلگ به خدا من میگم اول تو شوخی میکنی راست خو میگی چی دروغ میگم من با بیلا انار چکر میکنی جوابی و چی میگی مچا بابا برو بگو بری رو به کی بگم با عباس اینو بابا من چی بگم من ایچی برو خبر خورک کر بدی متعرب دوزا دادی میبری چی بگی نداده بر با تو بیا برو بگوی داده برو گیره نکن زودتری برو بگو برم با پرم بکن جلوی بگیرم بیا دیگه ساعت تیر شد انگیل گبزه سکون همه گوشنه گیلک خیرت باشه بسم الله چه کار شده؟ موتر دوستامو بردن چکار شده؟ دوست بابا بیامد شکل به تو فنچه بگیری تکوش با موتر بستن بابا موتره؟ نیه با خدا بردم پیشته بود به کجا بردن؟ همونجا که استاده بیدم کت به ندادم چی میگی گیلک تو؟ تو دیونه شدی؟ با خدا موتر بابا بردم وانا كاكا خسر همینجی گیلک کراس من كاكا خسر دل بدر شدم من
حالا من چه کار کنم؟ نمیشناختی کی بوده؟ چه بشناخ همین یک بار همین جگه بیامدم پیش موتور استاده بودم یک بار از این بسکیل بیام دو نفر هم یک بار تفنگ چه میگه گفت چکنه آخر که رودات ویده میکنم ما گفتم من بیادر ما پیار خود چی بگم؟ سالک موتر پیش از این تارتوق بردم. این لگ نفری که موتر کجی تو بردن کی؟ نفر خیلی من چه کار کنم؟ بابا نه من دیوال میبینم این جگاه الان اینجا بید کجا بیدم این زبون تو بند میشه. الان اینجا من ایتا گفتگی تو به چشمون خور به دیوال خب تو فانکشن به تا گوش میگیری یک بار نه این که برم هم چه بخوشه از لالا بپرسم. لالا یک دقیقه بیای لالا. لالا جابی تک موتر نیده موتر سیای دست یک نفر باشه. موتر ندیدم نه خیریت چیکار شده؟ موتر بردم لالا از اینجا موتر بردم پیش می خسرو بری بی عقلمه. موتر بردم پیش تو گله. من چه کار کنم حالا گاهی خسرو یک رای بسنجم من چه کار کنم ما آخه؟ چی را بسنجم؟ نمیدلی کلی به دستیو اپیش کی بودم؟ پیش می خسرو بری نافهمه. خاک به سر تو شما دیگه برو دیگه ببخشید برو خسرو من چه کار کنم آخه؟ دل ما تکه تکه سکتر با سالک بیپه موتر تو گم شد تو میخندی کاکا خسرو من از این سلمون میخندم یک تگوشی سکن 40 سنتی کج رو میره من موتر خود میخندم در بدر شدم من جواب یک چی بدم خدای ورزی من اصلا بیرون میکنه حالا میگی لک چه کار کنم تو گناه منم بابا بریم پیدا کنیم آخه ارباب منطقه پیدا کنیم کاکا خسرو نمیشه تا آخه خب بیا که بریم جا ارباب بریم بیا بریم جلوش اینجا ارباب بریم برو تا پیدا کن موتر در جا میکنیم